سلام، من حسامغانی هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدید. حتما تو کانال سابسکارایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن هم بزنید تا ویدیو جدید زود باخبر بشید. امروز اومدیم دوباره یه آنباکس کنم براتون. دیدم همه تو آنباکس دوست دارین، ویدیو آنباکس خوب ویو میگیره. گفتم چرا که نه، باز یه آنباکس دیگه. شاید هم باز آنباکس های زیادی داشته باشیم تو آنباکس موتراش یا موزر شیائومی. من خودم اول دیدم باورم نمیشد که شیائومی هم دیگه آدم بیاد موتراش بزنه. نمیدونم چی میگن، ریشتراش میگن، موتراش میگن، چی میگن اسمش دقیق. از اینا میزنه. بعد که خریدم کردم در تعجب اصلا هیچش ننوشته شیائومیه، چینی نوشته. خب کیفیت خوبی داشت. حالا بعد چند نکته دیگه داره که حالا توی آنباکس میبینید. میتونم اینو بگم که کیفیت خوبی داره. حدوداً 440 تومن واسم تمام شد. 15 تومن پول پست دادم. 425 تومن خودشو خریدم که این ریشه رو بزنم. میدونم شاید هیچ کسی ریشو با موتراش نزنه، ولی خب ما گرفتیم که ریشو با موتراش بزنیم ببینیم میشه صفرش چقدره و چجوری که کار داریم. برای دیدن این آنباکس ادامه ویدیو میریم. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه بچه‌ها. دم همتون گرم. بزنیم بریم. آنباکس ریشتراش شیائومی. این از ریشتراش هم خب ریشتراش شیائومی باز میکنیم. قیچی، دو عدد قیچی، یکی و خود قیچی هایی که قیچی های بزنید در عوض کنیم. یه عدد قیچی شیار داره کنم بر ترس زدن موه. بالا قیچی زردی، قیچی معمولیه. همه تعریف زیاد داره قیچیش نمی کنم. من امتحان زیاد تو دستم زیاد جالب نیست. خب بعدش این چیه؟ او یه دونه پیش توی سلمونی ها میندازیم جلومون که مو نگیرم و از اوناست. ایوان فکر نمی کنم سب چیزی داشته باشه. میرسیم به خودش. بیشتر شما داریم یه کابل و یه روغن رو باز کنم. یه کابل شارژ USB-C داره توش، یه دونه براش داره و یه دونه روغن داره که دیگه همه ماشین اصلاح روغن هم داره. میرسیم به خود دستگاه اصلاح. پورت USB-C برای شارژشه. برای تنظیم کردنش درم میاد. اتفاقا خیلی چیز جالبیه که اگه خواستیم مثلا جایی رو بزنیم بدون ماشین، یعنی بدون نمره 0 بزنیم، میتونیم از این استفاده کنیم. خب و این دومی روشن شده میشه. 2 تا شماره داره اینجا نوشته. و یه مدل میزنی، نمیدونم چرا. تیغش هم که میبینید از کربن ساخته شده و فلزی نیست، بخاطر این کمترین صدا رو با گفته خودشون تولید میکنه.
حالا من با یه مو یه جر بزنیم ببینیم چطوری میزنم. من انگشتمو میزنم میزنم واقعا خیلی سریع دقیق میزنم. خب من اینشم بزنم روش. یه بار ریشم که بخوام بزنم این مو بزنم از اونم باید براتون ویدیو بگیرم نتیجه‌شو بهتون بگم. ولی در کل چیز جالبیه. با قیمت 425 تومن خریدمش. بدنه‌ای که خوب به نظر میاد. باید در کارکرد ببینیم چجوریه. اینم بزنمش شارژ. ولی خوبیش هم اینه که میتونی حتی مسافرت هم با خودم ببریم، چون این پورت یو اس بی داره با پاور بانک هم حتی میشه شارژش کرد. داره الان شارژ میشه. خب مرسی از این ویدیو هم که دیدین. بریم بعد که تست کوتاه کردنش هم بکنم.